در یک حدیث قدسی الله تبارک و تعالی می فرماید: ای فرزند آدم، اگر گناه های تو به آسمان ها برسد و از من طلب مغفرت کردی، من گناه های تو را می بخشم و پروا هم ندارم. و اگر خطاهای تو به اندازه زمین پهناور باشد و هنگامی که با من ملاقات میکنی و هیچ شریکی نآورده باشید، به اندازه همان زمین برای شما مغفرت میبخشم. این حدیثی است که دلالت بر رحمت و مغفرت الله تبارک و تعالی میکند. پس هر اندازه‌ای که ما و شما گناهگار باشیم، نباید از رحمت الهی مایوس باشیم. الله تبارک و تعالی اگر که ما و شما با آن شریک نسازیم و همیشه امیدی مغفرت بکنیم، توبه کنیم، الله تبارک و تعالی ما و شما را میبخشد.